بابی گوشت موشید نه گوشت تمام نشده همین دکان گوشت فروشی نوروز اینجا پوچید چه چی 200 متر بالاترک رو بروی هفت‌رنگ وقتش اینجا ارنده بود انا که بچه ها صاحب دکان شخصی خودشان شدن رفتیم نشان بهتون حالا بچه دکان گوشت فروشی نوروز همینجا اومد انا که سکرتش در چیه که چو تو همین دکان گوشت فروشی نوروز کافته گشتی نفهمیدی خطاب دیوخی این دکان نوروز همه گوشت‌ها یعنی که مولاییاش لحم فربه بقای فربه رو با مردم تامین میکنه گوشتاش قطعی همین گوشت در دهن نپرتایی که گوشت نخواهید آب میشه این گوشت برای موسفید و کمپیرکار بدهی کو با یک گپ زوری دیگه هسته اما این دکان گوشت فروشی نوروز با برزم ایه که تمامی مردم با گوشت تامین میکنن اما که بابی جان آشپز داره در ایجا خوی اگر برای توی معرکه زپس میکنی آشپز آب جوشانک دست موار آب میجوشان بابی دیگ و تدگی ها به ایجاره میتین میز کرسی ها دارن بابی برای معرکه ها و با دستشویی ها دارن بابی حتی همین دیگ طبق هم به ایجاره میتین برای معرکه اگر توی داشته باشی همینجی میایی همون کارت بود بشه بابی شما هم بیایی نگنه جای دائمی انا همین دکان گوشت فروشی نوروز کوچه عبدالرحمن جامی رو بروی بینای هفت‌رنگ پایین رقمای تلفنشون شما روز سحر بیگای خواهید زنگ بزنید شما در خدمت میرسونن سلامت باشید بابی السلام علیکم و علیکم رساب چیک خیلی نگو چیکار کردی نوبت رسوندم نوبت نوبت چی نوبت گوشت اینه دکان گوشت فروشی نوروز این پیش هفت‌رنگ تا پیش دکان گوشت فروشی نوروز اجرت رسید یعنی که خاطر من همینجا اجرت رسیدم میرم همینجا گوشت میگیرم و میرم خونه اینجا گوشتی ملایی میده بابی گوشتی بمازه لبای دیگه همین خطاب تعبیر خود رو یا آن بهترینش خودمون در تعبیر خود چی بود؟ چی در کار بود؟ باید خود دو خودیدی بچه بگو چی خودیدی بپروا بگو همین دکان گوشت فروشی کردی دم نوروزه اما خواب باید اون رسید خیلی چی خودیدی؟ گوشت خودیدم گوشت واه خام بود یا پختگی؟ خوابت با پختم شد نقص بسیار خوب نقص کن ایتو باشم بخیر اتبا نه من میستم اگه با تعبیر همین چیه که وقتی گوشت خودیدم تعبیرش چیه تعبیر خود تعبیر خود خودت کرسافشی یا آدمی یعنی بیمداری خراوی خزان او خب باید به دولت نیست یا که خیلی خودت 100 سومونی بته تعبیر خودت گام میزنی 100 سومونی اگه به پلان گفته نمیشه چون که اگه مدام ضرر میکنی یا علمی بچه علمی تعبیر برای همه که 100 سومونی ته تعبیر خودت گام میزنی بابی ایلا بای ما 100 سومون نداشتم گوشت خام دیدم